سلام به همگی، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخوایم در مورد مدیریت زمان صحبت بکنیم. حوزه مدیریتی که علاوه بر زندگی کاری ما در زندگی شخصی هم باهاش سر و کار داریم. در مورد مدیریت زمان و تعریف اون در استاندارد مدیریت پروژه ما یک سری قدم‌های منطقی داریم. یک سری قدم هایی که مجبور به انجام اون هستیم. یعنی شما میخواین که یک دیوار رو رنگ بکنید، ولی قبلا باید اون دیوار ساخته شده و خشک شده باشه. مهم نیستش که شما ترجیح میدین اول اون دیوار رو رنگ بکنید. در مدیریت زمان ما با منطق انجام پروژه و انجام فعالیت ها روبرو هستیم. حالا بیایم بریم سراغ استاندارد مدیریت پروژه و جوری که مدیریت زمانبندی رو تعریف کرده. اولین قدم تشخیص فعالیت ها هستش. ما باید بدونیم قراره چه فعالیت هایی رو انجام بدیم و ممکنه به 100 فعالیت و یا حتی 1000 فعالیت برسیم. ما یک سبد داریم پر از فعالیت های مختلف. حالا وقت اینه که ببینیم ما قراره اول فعالیت الف رو انجام بدیم یا ب یا جیم و یا شاید بتونیم فعالیت ب و جیم رو با هم انجام بدیم. در مورد روال و نظم انجام پروژه ما 3 تا محدودیت داریم. یک محدودیت منطقی، یعنی همونطور که گفتم باید دیوار ساخته بشه تا بتونیم رنگ بکنیم. محدودیت دوم نظر کارفرما، یعنی فشار خارجی. کارفرما از ما میخواد اول طبقه 5 طراحی داخلی بشه. مهم نیست که شما میخواین اول طبقه اول رو طراحی داخلی انجام بدیم. و مورد سوم ترجیح خودتون. با توجه به شرایط پروژه، با توجه به امکانات، شما به عنوان مدیر پروژه، شما به عنوان مدیر زمانبندی ترجیح میدین که اول این کار رو انجام بدید. به هر حال با توجه به هر شرایطی که هست شما نظم و توالی میدین به فعالیت ها. پس از اینکه توالی فعالیت ها مشخص شد، ما نمیتونیم بگیم هر فعالیت چقدر زمان میبره. چرا؟ چون ما نمیدونیم چقدر مسائل در دسترس داریم، چقدر منابع انسانی داریم، یک نفر داریم یا 100 نفر. تمام اینا تاثیر میذاره روی مدت زمان انجام پروژه. بنابراین وقتی ما تونستیم به هر فعالیتی یک زمان رو اختصاص بدیم، مجموعه تمام این مدت زمانها میشه برنامه زمانبندی ما و ما میتونیم برنامه زمانبندیمون رو ارائه بدیم و پس از اون نوبت کنترل برنامه زمانبندی هست. در کنترل برنامه‌ریزی ما مقایسه می‌کنیم برنامه‌ریزی که انجام دادیم رو با واقعیت. یعنی ما قرار بوده برای فعالیت به تنها 5 روز صرف کنیم، اما در واقعیت تبدیل به 10 روز شده. وقتی این اتفاق بارها و بارها میفته، یعنی ما قرار بوده برای هر فعالیتی زمانی رو صرف کنیم و الان داریم بیشتر زمان صرف می‌کنیم، یعنی برنامه زمانبندی ما قابل استناد نیست. وقتی برنامه زمانبندی اشتباه هست، یعنی ما اتلاف منابع انسانی داریم، اتلاف منابع داریم، اتلاف مصالح داریم و پس از مدتی باعث میشه ما تأخیر کلی داشته باشیم در تحویل پروژه، نارضایتی کارفرما و در نهایت وقتی این اتفاق بارها و بارها بیفته ما به طور کلی اعتبار خودمون رو از دست میدیم. بنابراین برنامه زمانبندی قابل استناد بسیار مهم هستش. ما نیازه که بدونیم واقعا هر فعالیتی چقدر زمان میبره و برای اینکه به این علم برسیم، به این اطمینان برسیم، به یک سری ابزار، به یک سری دانش، تجربه، آنالیزها و یک سری نرم افزار نیاز داریم که بعدها در موردش صحبت میکنیم. بعد از برنامه زمانبندی ما میتونیم وارد فاز تخمین هزینه بشیم. در ویدیو بعدی در مورد مدیریت هزینه باتون صحبت میکنم. وقتتون خوش، خیلی زود میبینمتون.